درود خدمت تمامی ایران دوستان عزیز در سرتاسر دنیا. با پادکست دیگه ای از ایرانگرایان سیدنی در خدمت شما عزیزان هستیم. در خدمت دوست عزیز و همیشه همراهمون سرکار خانم سلیمانی عزیز میخوایم راجع به اتفاقات اخیری که داره در ایران رقم میخوره و اخبار جدیدی که از اعتراضات و اعتصابات همه شما در جریانش هستید صحبت بکنیم. با توجه به اتفاقات اخیری که داره در ایران رقم میخوره و خب ما شاهد خیزش‌های مختلفی در ایران بودیم، فکر میکنید تفاوت این خیزش و این جنبشی که در واقع الان اتفاق افتاده طی این چند روز اخیر با خیزش‌های قبلی، اعتراضات قبلی توی چه مواردی میتونه باشه؟ با درود خدمت همه بینندگان عزیز برنامه‌تون. من فکر میکنم نه تنها این نظر منه بلکه نظر خیلی از بینندگان شما ممکنه باشه و اون اینه که سطح آگاهی سیاسی در حال حاضر در مردم ایران خیلی متفاوته با چندین دهه گذشته. الان مردم ایران خیلی هوشیارن، خیلی آگاهن. در قیام‌های گذشته‌ای که داشتیم از جنبش سبز، از قیام آبان 98، از انقلاب مهسا، متاسفانه انقلاب‌های و خیزش‌ها و قیام‌های مردم ازشون دزدیده شد. توسط چه کسانی؟ توسط احزاب سیاسی تقلبی و خودساخته جمهوری جنایتکار اسلامی، اصولگرایان، اصلاح طلبان و مردم شریف ایران نتونستن که تشخیص بدن اینا گرگین در لباس میش. ولی در حال حاضر این آگاهی سیاسی باعث شده که شما میبینید که یکی از بازیگرای اصلاح طلب یا بازیگر، منظورم کسی که سلبریتی، بله، آدمایی که میتونن معروف هستن بین مردم، میان و یک پیامی و یک پروپاگاندایی اجرا میکنن. ساعتی نگذشته از اون خیمه شب بازیشون و شما میبینید که اینترنت منفجر شده از آگاهی رسانی و من فکر میکنم خیلی مدیون این فعالین سیاسی پادشاهی خواه در سراسر دنیا هستیم، در سوشال میدیا، چه در اینستاگرام، چه در یوتیوب، چه در اکس، که خیلی با هوشیاری فراوان و من مطمئنم اینها زمان زیادی گذاشتن و اطلاعات سیاسی خیلی زیادی دارن. اینا نشستن تحقیق کردن و ما واقعا باید دونه دونه از اینا تشکر کنیم. فردای پیروزی و آگاهی، حتی مادر من، نسل مادر پدرای ما که حتی نسل 57 هستن، به وسیله این اطلاع رسانی این فعالین سیاسی پادشاهی خواه کلی به سواد سیاسیشون اضافه شده. و شما میبینید دیگه در این قیام که با اعتصاب اصناف شروع شد، بلا فاصله رفتن سر اصل مطلب و شعارها رفت به سمت برگشتن خاندان پهلوی، شعارها رفت به سمت رضا شاه روحت شاد. و ما جالبیش اینه که ما 100 سال دقیقاً از روزی که رضا شاه به پادشاهی رسید گذشته، ولی خیلی جالب هست. و این نسلی که داره این شعار رو الان توی خیابون در شهرهای کوچیک و بزرگ ایران این شعار رو بلند صدا میکنه، بدون سانسور، بدون فیلتر و بدون اینکه به پروپاگاندا یه جمهوری کثیف اسلامی افتاده باشه، نسلیه که اصلا رضا شاه ندیده، نسلیه که پادشاهی محمد رضا پهلوی هم ندیده. و این به خاطر سطح بالای آگاهی سیاسی مردم ایران در حال حاضر. دیگه گول خوردن براشون امکان نداره و آگاهیه که به نظر من قوی ترین سلاح در هر انقلابیه. هیچ سلاحی دیگه شما نمیتونی بیاری که بتونه آگاهی رو شکست بده و این خیزش مطمئناً به پیروزی میرسه برای اینکه با آگاهی شروع شده. ممنون بیبی جان. خب مسلماً بودن سوشال مدیا، اینترنت و
نسل جدید که نسل کامپیوتره و اطلاعاتی که خیلی سریع از اقصا نقاط دنیا منتقل میشه خیلی تو این قضیه تأثیر گذاره. کما اینکه تو بحث‌های مختلف رو میشنویم. خب در سال 47 سال پیش، زمانی که اون در واقع شورش ننگین 57 اتفاق افتاد، شرایط واقعا بسته بود، یعنی اطلاع رسانی اینقدر به این خوبی نمیتونست انجام بشه و فضایی بود که مردم فکر میکردن کسانی که دانش بالاتری دارن یا تحصیل کرده هستن قشری هستن که میتونن بهشون اعتماد بکنن و ما متاسفانه یه بخشی از این در واقع اتفاقاتی که در سال 57 افتاد در راستای اعتمادی بود که به قول خودشون به روشنفکر نماهای اون زمان اعتماد کردن و نتیجه خیلی معکوس و بدی رو گرفتیم. ولی امروز تمام افرادی که به خصوص پادشاهی خواهان عزیز در سرتاسر دنیا، طبق صحبت‌های خود شما، واقعیت اینه که انقدر به دیتیلز اطلاعات اشخاص رو سریع دیتاها رو جمع میکنن و این اطلاعات رو به روز رسانی میکنن، پازل ها رو کنار هم میذارن و از مردم میخوان که خودشون آگاهانه به این پازل های مختلف نگاه بکنن و واقعیت رو درک کنن و امروز این واقعیت درک شده. شعارهای که از عمق جان مردم میاد و خواستار بازگشت خاندان ایرانساز پهلوی هستن، به هر حال مشخص میکنه که دیگه اونها فقط خواستشون کنار گذاشتن حجاب یا یه سری شرطی عمل کردن برای یه سری خواسته های بیسیک نیست. درخواست برای بازگشت پهلوی یعنی ما آزادی 100% میخوایم، یعنی میخوایم اقتصادمون رشد کنه، یعنی میخوایم میهنمون رشد کنه، میخوایم نسل آینده نسل کاملا متفاوتی باشه از نسل ما که آرزوهامون متاسفانه با حضور جمهوری ننگین اسلامی دفن شد. امروز تلاش ما برای یه نسل بعد از خودمونه که اونها بتونن یک زندگی سراسر امن و شیرین داشته باشن. بیبی جان، یک سری از دوستان سوالاتی دارن، حتی از دوستان خودم همیشه میپرسن که خب ما از کجا تشخیص بدیم که گروه هایی که در واقع الان به صورت کاملا خودجوش دارن وارد خیابون ها میشن یا در واقع اعتصابات رو و توی بازار بزرگ یا جاهای دیگه که اعتصابات در واقع شکل گرفته دارن همراستا میشن با اعتصابات، ما چجوری تشخیص بدیم که این گروه ها ساخته خود جمهوری اسلامی نیست یا گروه هایی نیستن که میخوان در واقع انقلاب ما رو بدزدن و مثل قبل مسیر این انقلاب رو عوض بکنن؟ بله، سنگ محک ما الان شعارهای بی‌تعارفی است که بازگشت خاندان ایرانساز پهلوی رو فریاد میزنه، بدون تعارف، بدون فیلتر. شعاری مثل جاوید شاه، این آخرین نبرد پهلوی برمیگرده و شعارهای از این دست. هر وقت ما دیدیم که توی تجمعی شعارها به سمت شعارهای فمینیستی، شعارها به سمت مسائل خاص اجتماعی پیش داره میره، شعارها به سمت گروه خاصی از حکومت داره پیش میره، حتی براندازی خامنه‌ای پیش داره میره، بدونیم که اینها تجمعی نیست که خودجوشه و تجمعی نیست که از قلب مردم برخواسته باشه و اینها احتمال زیادیش هست که تقلبی باشه و میخوان فیلم برداری کنن و نشون بدن به رسانه ها ببینید مردم دارن چیز دیگه رو فریاد میزنن، ببینید درد مردم به ما مسائل اقتصادی. همینطور که ما الان توی برنامه آقای عادل فردوسی پور دیدیم که رو به دوربین کردن و گفتن که مردم صبور ایران حقشون این نیست، سفره هاشون خالی شده. من فقط یک سوال دارم از این دست ایرانی ها، نه فقط آقای فردوسی پور، امثال آقای فردوسی پور که هر روز یک کدومشون شروع میکنن به اجرای وظیفه‌شون. شما از مادران داغدار خجالت نمیکشید؟
که رو میکنید به دوربین و میگید که مردم صبور ایران سفرهشون خالیه. شما نمیبینید که مردم صبور ایران خون دادن، شما نمیبینید که مردم صبور ایران داغ دارن، فقط سفره خالی رو میبینید. و دقیقاً این همون نکته‌ایه که میتونه تجمع رو به بیراهه ببره. وقتی که بگن که شعراها به سمتی بره که از جاوید شاه و از خاندان پهلوی حاشیه به حاشیه دیگه بریم و ما به سرعت میفهمیم که این اجتماع تقلبی هستش. ممنون از شما. عزیزانمون در ایران مطمئن باشن که ما ثانیه به ثانیه، لحظه به لحظه در کنارتون هستیم و سعی میکنیم که با اطلاع رسانی به موقع به دولت‌هایی که فعلا در واقع داریم اونجا زندگی میکنیم سعی میکنیم اطلاع رسانی بدیم از شرایط ایران، اتفاقاتی که داره میفته. قطعا اونا در جریان هستن ولی ما تلاشمون رو میکنیم که فشار حد اکثری رو برای اینکه اونها هم تصمیم بگیرن در واقع جمهوری اسلامی رو برای همیشه کنار بگذارن و ما منتظر چنین روزی هستیم و تلاشمون رو میکنیم. در آخر عزیزان دست مریزاد، دست تک تکتون رو میبوسیم و به امید جشن پیروزی در ایران عزیزمون. سپاس از شما. سپاس. به امید پیروزی. به امید پیروزی.